آی مردم، به گمانم که غلط آمده ای. راه را برگردی، جاده از نور خدا خاموش است. هیچ کس حوصله عشق ندارد اینجا. به خدا هیچ رسولی به چنین راه نخوانده است کسی. جاده بی آبادی و سراسر همه جا ویرانی است، تا افق قصر عداوت کشته. راه پر جذبه ولی بی مقصد، همه همسفران دلگیرند و کسی را غم این قافله در خاطر نیست. من به چشمان همه همسفران خیره شدم، برق چشمان همه خاموش است. چشم و دستان همه پرخواهش و لب از گفتن یک خسته نباشی محو، و دل از عشق تهی و سکوت حرف لبهای همه است. خنده این واژه دیرینه کهن منسوخ است. چاه‌ها خشک پر از یوسف بی پیراهن، همه در جمع ولی تنهایند. آی مردم، به گمانم که غلط آمده ای. قطری عشق به همراه کسی نیست در راه دراز، و سرابی در پیش که همه قافله را خواهد کشت. جاده‌ای خوانده تو را رو به حبود، جاده‌ای رو به سقوط. آسمانش دلگیر، ابرها بی باران، خرمن جهل و عداوت انبوه، به مزار علف نفرت و غم روییده. اگر این جاده درست است چرا ناشادی؟ اگر این راه نجات است چرا ترسانی؟ هرچه در راه جلو رفته عقب مانده تری، هرچه در اوج فرو مانده تری، هرچه نوشیده آتشناک تری، هرچه بر توشه شد افسون که حریصانه تری. آه مردم، به گمانم که غلط آمده ای. راه این قافله بیراهه خودخواهی هاست. نه خدایی که نمایاند راه، نه رسولی که بخواند بر عشق، نه امامی که برد قافله تا منزل نور، و کسی نیست پیامی ز محبت بدهد. زنگ این قافله زنگ دل ماست، بار آن تنهایی، مقصدش غربت دلهای همه همسفران. هرچه از عمر سفر می گذرد می بینم از خدا دورتری. ره سپردیم به شب و همه همسفران خواب به چشم، دل به لالایی دزدان حقیقت دادی. همه در قافله غافل ماندی. این چه راهیست خدایا که در آن هیچ کس شاخ گلی را به کسی هدیه نکرد، و سلامی دل ما شاد نکرد. مرگ همسایه نیاشفت دگر خواب کسی، گل لبخند به لبهای کسی باز نشد. مرگ پروانه دل شمع کسی آب نکرد. دست گرمی دست همراهی ما را نفشرد. کسی از جنس دعا حرف نزد.
ریه ها پر شده از واژه مرگ، هیچ چشمی به سر ختم شرافت نگریست. هیچ کس مرگ محبت را جدی نگرفت. کسی از کشتن احساس خجالت نکشید. سر شب یک نفر آهسته ز من میپرسید جاده سبز سعادت ز کجا باید رفت؟ من از او پرسیدم از خدا چند قریه دور شد. من ندانسته در این راه چه پیدا کردم، ولی فهمیدم که حقیقت گم شد و نشانی هایی که رسولان به بشر میدادند من در این جاده نمیبینم هیچ. خانه پاک خدا آخر این جاده نباشد هرگز. آخر جاده بدان حد که حق با ما نیست. سران پیچ جدا گشت. آی مردم به خدا راه غلط آمده ای. من دلم میخواهد برگردم و به راهی بروم که در آن راه خدا هم سفر من باشد. من دلم میخواهد به سلامی گل لبخند نشانم بر لب، سبزه و نور و گل و آینه را دریابم و همه هستی را از نگاهی که خدا خالقانه است تماشا بکنم. از غم و غصه که ره توشه این قافله شد من سیرم. من دلم میخواهد عاشق همسفرانم باشم، عاشق آنانی که به راهی به جز این راه کنون در سفرند و نخندم به غم همسفر ناشادم و بدانم که خدا مال همه است. من دلم تنگ محبت شده است. کار دل دادن خون در رگ نیست. کار دل عشق به زیبایی هاست. راه ما راه پر از اندوه است. راه برگردیم. شعله عشق در این جاده دیگر خاموش است. جاده‌ای را که در آن نور خدا نیست بدان تاریک است. دل من همراه این قافله نیست. من دلم تنگ خدایم شده است. آی مردم کار سختی است، ولی برگردیم برسیم تا سر آن پیچ زمان که خدا از دل ما بیرون رفت. سر آن پیچ که حق رو به جلو رفت و ما